ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. علاقمندان سلسله گفتارها از شاهنامه یاد دارند که از داستان سیاوش ما به جای رسیدیم که گیو به جستجوی کیخسرو به توران رفت و 7 سال کوه و بیابان پیمود تا آن زمانی که رستم بر این روی آب شتابان لشکر کشید. سپهدار توران به پیران فرمود که کیخسرو را از ماچین بیاورد. کیخسرو را به نزد مادرش آوردند. گیو هنوز هم در جستجوی کیخسرو می بود و سر چشمه رخشان جوان سرو بالای را دید و پیش خود حدس زد که سیاوش را می ماند و پیاده پیش او آمد. کیخسرو چون گیو را دید به دل گفت که این گیو است و آمده است تا او را برد و در ایران شهریار کند. کیخسرو و گیو همدیگر را تنگ به کنار گرفتند و کیخسرو از ایران و تخت شاه و رستم رزمخواه حال پرسید. سپس هر دو به سیاوش گرد رفتند، از فرنگیس یاد کردند و عزم کردند که هر سی نهانی براه افتند. فرنگیس کیخسرو را مصلحت داد که براه افتد و تا مرغزاری برسد که گله به آبشخور می آید، شبرنگ بهزاد نیز آنجا می آید. تو او را زین و لجام بنمای، پیشش برو، نرمک بر او دست بمال تا رام تو بشود. زیرا چون سیاوش از جهان ناامید شد، بهزاد را این اسب شبرنگ را گفت که هیچ فرمان مبر تا روزی که کیخسرو خواستگار تو آید. کیخسرو چنین کرد و همین که به چشم و روی بهزاد دست برد، برو یالش را ببوسید، از پدر یاد کرد و چون بر زین نشست، اسب بر کردار باد بردمید، گویا بپرید و از چشم گیو ناپدید گردید. بهزاد به کوی فرنگیس مادر کیخسرو پرواز کرد. فرنگیس چون بهزاد را دید از شادی در خود نگنجید و گنج نهانی که در ایوان داشت و هم کوپال و برگستوان و خنجر و گرز گران پیش پسر نهاد. گیو هم در رسید و این همه فر و شکوه را با چشم سر خود دید. سپس فرنگیس با کیخسرو و گیو به ایران رفتند. از آمدن ایشان به ایران پیران غمی شد تا پیش افراسیاب چی گوید. زود گلباد و نستیهن و پولاد را پیش خواند، فرمود تا 300 ترکی سوار آماده سازد، سر گیو را به نیزه آرد و کیخسرو را ببندد. فرنگیس و کیخسرو خفته بودند، گیو هر دو را پاسبان بود.
سواران ترک آمدند. گیو با آنها چنان جنگید که رو به گریز نهادند تا به نزد پیران. سپس گیو این نبرد را به کیخسرو بازگو کرد. کیخسرو از او شاد شد و آفرینها خواند. پیران از فرار سواران خود به خشم آمد و گفت که از شکست خوردن دو پهلوان نستیهن و گلباد اگر افراسیاب آگاه شود، تاج شاهنشاهی از سر دور خواهد انداخت. و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کهدامنی، کمینه، ساربان و گلنساد زمانی. آمدن پیران از پی کیخسرو. ز لشکر گزین کرد پیران سوار، دلیران و جنگی دو ره 3000. بدیشان چنین گفت پیران که زود، عنان تکاور بباید بسود. شب و روز بر سان شیر ژیان، ز رفتن نباید گشادن میان. که گر گیو و خسرو به ایران شوند، زنان اندر ایران چو شیران شوند. نماند بر این بوم و بر خاک و آب، و زین داغ دل گردد افراسیاب. بدین رفتن از من شناسد گناه، نه از گردش اختر و هور و ماه. برفتند ترکان چو باد دمان، به فرمان آن نامور پهلوان. به گفتار او سر برافراختند، شب و روز یکسر همی تاختند. چنین تا به نزدیکی ژرفرود، رسیدند با جوشن و درع و خود. بنش ژرف و پهناش کوتاه بود، بدان رفتن مرد گمراه بود. بدان آب را نام گلزریون، بودی در بهاران چو دریای خون. به دیگر کران خفته بود گیو و شاه، نشسته فرنگیس بر دیدگاه. فرنگیس از آن جایگه بنگرید، درفش سپهدار توران بدید. دوان شد بر گیو و آگاه کرد، بدان خفتگان خواب کوتاه کرد. بدو گفت که ای مرد بارنج خیز، که آمد تو را روزگار گریز. یکی لشکر آمد پس ما دمان، بترسم که تنگ اندر آید زمان. درفش سپهدار پیران ببین، شده تیره از گرد روی زمین. تو را گر بیابند بی جان کنند، دل ما ز درد تو پیچان کنند. مرا با پسر هر دو دیده پرآب، برد بسته نزدیک افراسیاب. وزان پس ندانم چه آید ز بند، نداند کسی راز چرخ بلند. بدو گفت گیو ای مه بانوان، چرا رنج داری بدینسان روان. تو با شاه برشو به بالای تند، ز پیران و لشکر مشو هیچ کند. جهاندار پیروز یار من است، سر اختر اندر کنار من است. به نیروی یزدان جان آفرین،
سوار نمانم بر افراز زین. بدو گفت کی خسرو ای رزم ساز، کنون کار من بر تو بر شد دراز. ز دام بلا یافتم من رها، تو چندین مشو در دم اژدها. منم گوهر پاک آن پاکزاد، سیاوخش شیرافگن کی نژاد. به هامون مرا رفت باید کنون، فشاندن ز شمشیر بر چرخ خون. بدو گفت گیو ای شه سرفراز، جهان را به تاج تو آمد نیاز. پدر پهلوان است و من پهلوان، همیشه بر شاه بستم میان. برادر مرا هست 78، جهان شد چو نام تو اندر گذشت. بسی پهلوان است و شاه اندکی، چه اندک که پیدا نبینم یکی. اگر من شوم کشته دیگر بود، سر تاجور باشد افسر بود. وگر تو شوی دور از ایدر تباه، نبینم کسی از در تاج و گاه. شود رنج من 7 ساله به باد، و دیگر که عیب آورم بر نژاد. تو بالا گزین و سپه را ببین، مرا یار باشد جهان آفرین. چو پیروز باشم هم از فر توست، جهان جمله در سایه پر توست. جنگ پیران با گیو. بپوشید درع و بیامد چو شیر، همان باره کوه پیکر بزیر. از این سو سپهبد و از آن سو سپاه، میانجی شده رود و بربسته راه. چو رعدی بهاران بغرید گیو، ز سالار لشکر همی جوست نیو. برآشفت پیران و دشنام داد، بدو گفت کی بدرگ بدنژاد. تو تنها بدین رزمگاه آمدی، دلاور به پیش سپاه آمدی. کنون خوردنت زخم ژوپین بود، تنت را کفن چنگ شاهین بود. تو گر کوهی آهن بوی یک سوار، چو مور اندر آیند گردت هزار. کنند این زره در برت چاک چاک، چو مردار آنگه کشندت به خاک. یکی داستان زد هژبر دمان، که چون بر گوزنی سرآید زمان. زمانه برو دم همی بشمرد، بیاید که بر شیر نر بگذرد. زمان آوریدت کنون پیش من، همان پیش این نامدار انجمن. از آن پس بغرید گیو سترگ، سری سرکشان پهلوان بزرگ. که ای ترک بدگوهر دیوزاد، که چون تو سپهبد به گیتی مباد. به کین سیاوش مرا دیده ای، همانا که رزمم پسندیده ای. که چندان بزرگان و ترکان چین، تبه گشته بر دست من روز کین. به تاراج دادم همه خان تو، گزند آمد از من ابر جان تو. دو مهتر زند بود ابر انجمن، اسیر آوریدم کشان از ختن. یکی خواهرت بود دیگر زند، که لرزان بودندی به جان و تنت.
دو ترکی دژم را چو من دیدمش، به کمتر یکی بنده بخشیدمش. نمودی به من پشت همچون زنان، برفتی گریوان و مویه کنان. تو را خود همه مرد باید چو زن، میان یلان لاف مردی مزن. کز این ننگ تا جاویدان مهتران، بگویند با رود رامشگران. که تنها همه گیو خسرو ببرد، همان نامتان ننگ باید شمرد. و دیگر بزرگان روی زمین، چه فغفور و قیصر چه خاقان چین، بزرگان و خیشان کاووس شاه، دلیران و گردان زرین کلاه. همه دختر رستم همی خواستند، همه بر دلش خواهش آراستند. به دامادیش کس فرستاد طوس، تهمتن برو کرد چندین فسوس. تهمتن ز پیوندشان سر بتافت، ازیرا سزاوار خود کس نیافت. به گیتی نگه کرد رستم بسی، ز گردان نیامد پسندش کسی. به من داد رستم گزین دخترش، که بودی گرامی تر از افسرش. مهین دختی بانو گشستی سوار، به من داد گردن کشی نامدار. ز چندان بزرگان مرا برگزید، سرم را به چرخی برین برکشید. سپردم بر رستم همی خواهرم، مهی بانوان شهر بانو ایرم. به جز پیلتن رستم شیر مرد، ندارم به گیتی کسی هم نبرد. چو با رستم آیم بکین خواستن، بباید تو را نوحه آراستن. من اکنون بدین خنجری آبگون، جهان پیش چشمت کنم قیرگون. اگر زنده مانم یکی زین سپاه، ز من نام مردی به گیتی مخواه. شهنشاه خسرو به ایران برم، به نزدیک شاه دلیران برم. نشانمش بر نامور تخت عاج، نهم بر سرش بر دل افروز تاج. وزان پس بپوشم گرانمایه گبر، کنم شهر توران کنامی هزبر. منم پور گودرز کشوادگان، سری سرکشان گیو آزادگان. تو ای ترک بدبخت پیران شوم، که نه تاج بادت نه تخت و نه بوم. به این تیغ هندی ببرم سرت، بگرید به تو جوشن و مغفرت. که خم کمندم کنون مرگ توست، کفن بیگمان جوشن و ترگ توست. گرفتار شدن پیران در دست گیو. چو بشنید پیران برآورد خشم، دلش گشت پرجوش پر آب چشم. برانگیخت اسپ و بیفشرد ران، به گردن برآورد گرز گران. چو کشتی ز دشت اندر آمد برود، همی داد نیکی دهش را درود. نکرد گیو آزمون را شتاب،
بدان تا سپهبد برآمد ز آب، ز جنگش به پستی بپیچید گیو، گریزان همی رفت سالار نیو. هم آورد با گیو نزدیک شد، جهان چون شبی تیره تاریک شد. چو از آب و از لشکرش دور کرد، بزین اندر افکند گرزی نبرد. یکی حمله آورد بر پهلوان، تو گفتی که بود اژدهای دمان. گریزان شد از گیو پیران شیر، پس اندر همی تاخت گیوی دلیر. نهانی از آن پهلوانی بلند، ز فتراک بگشاد پیچان کمند. بپیچید گیوی سرافراز یال، کمند اندر افکند و کردش دوال. سری پهلوان اندر آمد به بند، ز زین برگرفتش به خمی کمند. پیاده به پیش اندر افکند خار، ببردش بدور از لبی جویبار. بیفکند بر خاک و دستش ببست، سلیحش بپوشید و خود برنشست. درفشش گرفته به دست اندرون، بشد تا لب آب گلزریون. چو ترکان درفشی سپهدار خویش، بدیدند ناچار رفتند پیش. خروش آمد و ناله کرنای، دمی نای سرغین و هندی درای. چو آن دید گیو اندر آمد به آب، چو کشتی به موج اندر آید شتاب. برآورد گرزی گران را به کیف، سپه مانده از کار او در شگفت. سبک شد اینان و گران شد رکیب، سری سرکشان خیره گشت از نهیب. به تیغ و رکاب و به سفت و به باد، همه ترک را خاک بر سر نهاد. از افکنده شد روی هامون چو کوه، ز یک تن شدند آن دلیران ستوه. قفای یلان سوی او بود همه، چو شیر اندر آمد میان رمه. چنان لشکری گشن و مردان نیو، گریزان برفتند از پیش گیو. چنان چیره برگشت و بگذاشت آب، که گفتی ندیدم لشکر به خواب. دمان تا به نزدیک پیران رسید، همی خواست از تن سرش را برید. بخاری ببردش پیاده کشان، دوان و پر از درد چون بیهوشان. بری شاه بردش همه زار و خوار، دو رخساره زرد و بطن سوگوار. پیاده به نزدیک خسرو زمین، ببوسید و بر شاه کرد آفرین. چنین گفت کین بدتنی بی وفا، گرفتار شد در دمی اژدها. سیاوش به گفتار او سر بداد، چو او باد گشت این شود نیز باد. ابر شاه پیران گرفت آفرین، خروشید و بوسید روی زمین.
همه گفت که شاه دانش پژوه، چو خورشید تابان میانی گروه. تو دانسته درد و تیمار من، ز بهری تو با شاه پیکار من. اگر بنده بودی به درگاه شاه، سیاوخش خسرو نگشتی تباه. تو و مادرت هر دو از چنگ دیو، برون آوریدم برای و بریو. سزد گر من از چنگ این اژدها، به فر و به بختی تو یابم رها. رها کردن فرنگیس پیران را از گیو. به کیخسرو آنگه نگه کرد گیو، بدان تا چه فرمان دهد شاه نیو. فرنگیس را دید دیده پرآب، زبان پر ز نفرین افراسیاب. به گیو آنگهی گفت که ای سرفراز، کشیده چنین رنج راه دراز. چنان دان که این پیر سرپهلوان، خردمند و راد است و روشن روان. پس از دادگر داور رهنمون، بدان کو رهانید ما را ز خون. ز بد مهر او پرده جان ماست، وزین کرده خویش زنهار خواست. به ما بخشش ای نامور تو کنون، که هرگز نبد بر بدی رهنمون. سزد گر تو بخشایش آری به روی، ز بهر منش بد نیاری بروی. بدو گفت گیو ای سر بانوان، انوشه بزی شاد و روشن روان. یکی سخت سوگند خوردم به ماه، به تاج و به تخت سرافراز شاه. که گر دست یابم برو روز کین، کنم ارغوانی به خونش زمین. بدو گفت کیخسرو ای شیرفش، روان را ز سوگند یزدان مکش. کنون دل به سوگند گستاخ کن، به خنجر ورا گوش سوراخ کن. چو از خنجرت خون چکد بر زمین، هم از مهر یاد آیدت هم ز کین. دل شاه بر پهلوان گرم دید، رخانش پر از آب و آزرم دید. بدو گفت که ای شاه دل شاد دار، روان را از این کار آزاد دار. چو من 100,000 فدای تو باد، خرد ز آفرینش روای تو باد. ز گفتار او رخ برافروخت شاه، بخندید و رخشنده شد پیشگاه. بدو گفت که ای نیک دل پهلوان، بزی شاد با کام دل جاودان. بشد گیو و گوشش به خنجر بسفت، ز سوگند بر تن درستی بجست. چنین گفت پیران از آن پس به شاه، که نتوان پیاده شدن تا سپاه. بفرمای کسبم دهد باز نیز، چنان دان که بخشنده ای جان و چیز. به گیو آنگهی گفت شاه دلیر، که اسبش مرا بخش ای نره شیر.
بدو گفت گیو ای دلیر سپاه، چرا سست گشتی به آوردگاه؟ تو آنی که گویی به گیتی چو من، سواری نباشد به صد انجمن. سپهدار ترکان و توران تویی، به رزم اندرون خصم ایران تویی. کنون پیش من بسته پر آب چشم، نه نام و نه ننگ و نه زور و نه خشم. همی لابه سازی به سان زنان، پر از ننگ با شاه لابه کنان. اگر خواهی این بادپای دوان، دو دستت ببندم به بند گران. یکی سخت سوگند را یاد کن، به پیمان تن بسته آزاد کن. که نگشاید این بند من هیچ کس، گشاینده گلشهر خواهم و بس. کجا مهتر بانوان تو اوست، وزو نیست پنهان تو را مغز و پوست. بدان گشت همداستان پهلوان، به سوگند بخرید اسب و روان. که نگشاید این بند را کس به راه، که گلشهر دارد مرین دستگاه. بدو داد اسب و دو دستش ببست، وزان پس بفرمود تا برنشست. فرنگیس و کیخسرو و خوب چهر، به بر در گرفتند او را به مهر. بدو گفت خسرو که بدرود باش، جهان تار و تو در میان پود باش. اگر دادگستر دهد دادمان، نباشد دریغ از تو جان و روان. برفت و همی خواند او آفرین، ابر شاه و بر پهلوان زمین. بدان سو روان گشت پیران نیو، وزین سوی شاه و فرنگیس و لشکر آگه شد افراسیاب، برو تیره شد تابش آفتاب. بزد کوس و بوق و سپه برنشاند، و کردار آتش از آنجا براند. دو منزل یکی کرد و آمد دمان، همی جست بر سان تیر از کمان. چو آورد لشکر بدان رزمگاه، که آورد گلباد بود با سپاه. همه مرز لشکر پراکنده دید، به هر جای بر مردم افگنده دید. بپرسید که این پهلوان با سپاه، کی آمد از ایران بر این رزمگاه. نبود آگهی کزد جنگاوران، که بگذشت از اینسان سپاه گران. که برد آگهی نزد آن دیوزاد، که آنجا سیاوخش دارد نژاد. اگر خاک بودیش آموزگار، ندیدی دو چشم من این روزگار. سپهرم بدو گفت آسان بودی، وگر دل ز لشکر هراسان بودی.
یکی گیو گودرز بودست و بس، سوار ایچ با او ندیدیم کس. ستوه آمد از جنگ یک تن سپاه، چنان رفت گیو و فرنگیس و شاه. چو بشنید رنگ رخش زرد شد، ز گردون دل او پر از درد شد. ورا داد پاسخ که آمد پدید، سخن هرچه گوشم ز دانا شنید. چو یزدان کسی را کند نیک بخت، ابی کوشش او را رساند به تخت. سپهبد چو گفت سپهرم شنید، سپاهی به پیش اندر آمد پدید. سپهدار پیران به پیش اندرون، سر و روی و یالش همه پر ز خون. گمان برد کو گیو را یافته است، به پیروزی از پیش بشتافته است. چون نزدیکتر شد نگه کرد شاه، چنان خسته بود پهلوان سپاه. ورا دید بسته بزین بر چو سنگ، دو دستش پس پشت با پالهنگ. بپرسید و زو ماند اندر شگفت، غمی گشت و اندیشه اندر گرفت. بدو گفت پیران که شیر ژیان، نه درنده گرگ و نه ببر بیان. نباشد چنو در صف کارزار، کجا گیو تنها بدی شهریار. من آن دیدم از وی که از گرگ و شیر، نبیند جهان دیده مرد دلیر. بران سان که او بردمد روز جنگ، ز بیمش به دریا بسوزد نهنگ. نخست اندر آمد به گرز گران، همی کوفت چون پتک آهنگران. به اسپ و به پای و به یال و رکیب، سوار از فراز اندر آمد به شیب. همی زد همی کشت گردان ما، نه اندیشه بودش ز مردان ما. همانا که باران نبارد ز میغ، فزون زان که بارید بر سرش تیغ. چو اندر گلستان بزین برنهفت، تو گفتی که گشت است با کوه جفت. سرانجام برگشت یک سر سپاه، جز از من نشد کس برش کینه خواه. گریزان ز من تاب داده کمند، بینداخت آمد میانم به بند. پراگنده شد دانش و هوش من، به خاک اندر آمد تن و توش من. ز اسپ اندر آمد دو دستم ببست، برافگند بر زین و خود برنشست. بدان خواریم نزد خسرو کشید، یکی داغ بر جانم از نو کشید. همی خواست تا برد از تن سرم، فرنگیس گشت آنگهی یاورم. نبرید سر لیک بدرید گوش، دو دستم ببست و برآورد جوش. به جان و سر شاه و خورشید و ما، بدادار خودکام و تخت و کلاه. مرا داد از این گونه سوگند سخت، بخوردم چو دیدم که برگشت بخت. که نگشاید این دست من هیچ کس، به جز جفت گلشهر در دهر و بس. زمان سر و پایم اندر کمند، به دیگر زمان زیر سوگند بند. ندانم چه راز است نزد سپیر، بخواهد ربودن ز من پاک میر. چو بشنید گفتارش افراسیاب، به دیده ز خشم اندر آورد آب. یکی بانگ برزد ز پیشش براند، بپیچید پیران و
خاموش بماند. وزان پس به مغزنده افگند باد، به دشنام و سوگند لب برگشاد. که گر گیو گودرز و آن دیوزاد، شوند ابر غرنده یا تیز باد. فرود آورمشان ز چرخ بلند، بزد دست و از تیغ بگشاد بند. بگفتش بدین تیغ آهن گذار، به کینه برآرم از ایشان دمار. فرنگیس را چون به چنگ آورم، به چشمش جهان تار و تنگ آورم. میانش ببرم به شمشیر تیز، به ماهی دهم تا کند ریز ریز. چو کیخسرو ایران بجوید همی، فرنگیس با وی چه شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.